presentation است این presentation است خب که مثلا watch videos on YouTube است creating first program است معلوم میشه براتون نه بر صورت یک presentation است که از basic level java است الا تا advanced level مکمل دمی است و it is not completed yet یعنی حالا ما که چقدر کار میکنم در ویدیو کلش دایی ما اضافه کردم میرم و این presentation کار داشتین باز براتون روان میکنم یا یک اپلیکیشن خودم است اگر اندروید استفاده میکنین اونم دانلود کردم میتونین دو اپلیکیشن این presentation کلش است خو خیر ما براتون ایمیل میکنم مشکل نیست دی استارت است که جاوا چی است بوک ریکمند است و چیزایی است که باید خودت استادی کنی درسته و این چیزایی است که در پانتونا ما در سمستر اول کار میکنیم درست است هیستوری است و بعد از اون مثلا جاوا ورژنز است و جاوا فیچرز است که جاوا بر چی خاطر دیگه بر من مهم نیست ما جمع کردم میرم از اینا فقط پیش رفتم میرم درست است دیگه این رو خودت بخوان اگر اینترستد است بر من دیگه اما تو بسیار یعنی اینتنسیو درس بودی درست است اینجا مثلا start the screening first app است یا first program است ما جمع میکنم مزید slides بخاطر شو میکنم if you are interested you can read them out okay but I will share another بله دیگه میشنم مثلا تانم 100% میشنم درست است داری صدای من دارم صدایتان ما اکلیپس اوپن میکنم و در اکلیپس ما شما پروگرام اول خود استارت میکنیم درست است اکلیپس در حال اوپن شدن است ما اوپن میکنم اکلیپس بعد از براتون شیر میکنم اکلیپس اوکی من نت بینز استفاده میکنم خب هیچ فرق وجود نداره مشکل نیست if you want ما برات کلاس آینده در نت بین برات استفاده میکنم بخاطر که at the moment پیش ما نت بین نیست ما براتون نت بین استفاده میکنم صحیح است در کلاس آینده اگر میگفتین که مثلا اگر فکر باشه قبلا ما گفتین که it's okay no problem به خاطر ما چیز کردم هیچ پشتش نگرفتم پشت نبین کاکای دیگه گفت که هیچ پرابلم نیست دو شکی است من گفتم دیگه نمیشه کاکای دیگه برات گفت خیر کاکا را چیز که ما برات میگم که در نت بینز و اکلیپس هیچ کدام مشکل نیست درست است خب بر صورت ما می‌بینیم اکلیپس وقتی که اوپن شود اینی ویندوز شسته خب شاید برای اسکرین باشه این اکلیپس ویندوز ویندو اکلیپس است سیم از نت بین وارد درست است پس ما می‌بینیم چی می‌کنیم از زیرو استارت می‌کنیم یک پروژکت نیو که مثلا در جاوا می‌گیریم با چی حساب می‌گیریم یک پروژکت نیو اینجا فایل می نیو و new Java project right the same way in Eclipse the Eclipse of new project میگیرین اینجا من مثلا اینجا می نوشته میکنم که project 1 نام پروژکت ما چی است project 1 است project for example 1 گرفته میشن درست است بعد از اونجا چی میکنین finish میکنین یا next یا finish میکنین اینجا شما ببینید اینجا میگه project window میگه صحیح نه اینجا پیش ما مختلف projects هست این پروژکت هم پیش ما به نام پروژکت 1 اینجا یک دانه اضافه شد و ما این پروژکت هست که قبلا ما سرش کار کردیم کلش پروژکت هستن وقتی خود کار میکنی باز تنها یک پروژکت اینجا میباشه دی کنفیوز باید نشین صحیح است اینا مثلا من پروژکت 1 اوپن میکنم همیشه که پروژکت 1 اوپن کنم اینجا SRC یعنی ریسورسز هست ریسورسز فعلا بی خالی هست همیشه بالای پروژکت رایت کلیک میکنین میان اینجا بس چی میگین نیو و اینجا بس میگین به نام کلاس میگیرین صحیح است به نام کلاس میگیرین اینجا کلاس گرفتین دایرکت اینجا مثلا نام کلاس برشان میتین sorry گفتم میشه که نیو پکیج هم بیک بکنیم نیو پکیج وقت گرفته میشه که مثلا اگه خواسته باشه که پکیج به نام بدل خود بگیری اینا اگه نیو کلاس بگیری دایرکت خود اکلیپس یا خود نت بین بر پکیج خودش میته مثلا میتونی خودت بگیری سعی کن اول دایرکت کار کردم به خاطر که اینتنسیو شما میگیرین بخوانیم نه تو استپ بای استپ درست است مشکل نیست او چیز آسان است بر من تو فقط اینتنسیو ما فهمیدم که مثلا شما چی را کار دارین شما فقط کور جاوا را کار دارین خودمون به حساب مین تاپیکس که هست سر از ما شما کار میکنین درسته خب اینجا خوب است اما تو یعنی بسیار سریع درست است مشکل نیست اگر میخواستین که مثلا چیز معلومات شما دارین چیزای اضافی باز من بگین میم سر نیو پکیج براتون میگم که من نیو پکیج چرا نگرفتم درسته من فور ایگزامپل اینجا میگیرم به نام فور ایگزامپل فرست گرفتم نه
first class ما گرفتم نام class ما به نام first class است اینجا for example public است یا package است I will tell you about this stuff later okay اینجا پیش ما abstract class است final میگیرین چی میگیرین یارا هنوز بسیار وقت است که ما اینا رو بر تشریح کنیم که یار چی است و اگر پایین هم اینجا ببینین به نام public static void main نوشته است چی است برات میگم فقط فعلا من فینیش میکنم سعی وقتی که ما فینیش کردم میره اینش ما ببینیم به نام project one یک پکیج برای مجبور کرد خودش اتومات صحیح نه هیچ ضرورت نبود که ما بریم یه پکیج بگیریم نامش مثلا پکیج 1 بانم یا پکیج 2 بانم چیزی که نام پروژه باشه اگر پکیج نگیری خودش اتومات بر پکیج میتاد از ریسورس اگر مثلا پکیج میگیری باز خود میری باش میگی پکیج 1 پکیج 2 یا whatever you میگی خب من نگفتم مستقیم میگم I don't have time that is why I just want to go ahead right so first class is my class اینی پیش ما first class است صحیح است اینی first class شد پیش ما این فعلا پیش ما چی است نام پکیج ما کاستا چی است این all packages چی است این پسان یک کلان topic است we will talk about packages و package communication on پسان topics است ما شما سرش کار میکنیم باز خب public class first class این پیش ما چی شد یک کلاس است دی فعلا هیچ چیزی نیست دی نمیتونید که مستقیم کدینگ کنین خب مجبور هستید دی چی کار کنید دی یک فانکشن است که به نام مین فانکشن که او ضرور میباشه همیشه کامپایلر چی است مثلا اینمی کد که من نوشته میکنم for example system.in translate میکنه درست اینا اگر فانکشن مین فانکشن نباشه باز ترنسلیشن به کامپیوتر ترنسلیشن استارت نمیکنه بردان یعنی کامپایلر نمیفهمه که من پروگرام از کجا شروع کنم و به کجا ختم کنم so main function is 100% important فهمیده شد به اون خاطر اینا الان مثلا اگر من بیام سر این پکیج رایت کلیک کنم دوباره بیام مجموعه که نیو و اینجا بگیم یک کلاس دی کلاس ما میگیم for example second class سیستم و second class گرفتم این دفعه باش میگیم چی public static void main finish میکنم سعی کنیم یک کلاس دیگه اومد به نام second class اما دی پیش چی است پیش ما public void static main است درست است پیش ما مکمله اما first class این نداره اینا مطلب از این چیز نیست که مثلا the first class پیش ما public static void main نیست این فانکشن نیست این کار نمیته طبعا میته کار مجبور استی خودت تایپ کنی public static void صحیح نه void main اینا میتونی خودت هم تایپ کنی اینا یک چیز دیگه است این دو قوس که است این دو قوس اینجا مستقیم کار نمیته در جاوا این دو قوس چی است مجبور است اینجا یک آرگومنت پاس کنی او string آرگومنت است args ضرور نیست args باشه میتونه نام هم میتونه شده مثلا اگه شما بگیری اینجا built-in main class میگن built-in یعنی کمپانی دیزاین کرده این شما args اینی array است و اینجا string است args array صحیح نه اما اینجا ما چی گرفتیم یک variable گرفتیم پس ما اینجا همچنان array میسازم so this is now okay ضرور نیست که اینی خان باشه احمد باشه ولی باشه یا same by same args باشه whatever می‌خواسته باشه میتونید بگیرید کلیر است خب اینا اینجا سعی کنین اینجا پیش ما در پروگرامینگ ایون یک نقطه که در پروگرامینگ یک معنا داره اگر مثلا این هنوز یک لغت است مثلا به نام public چی معنا میده static چی معنا void چی معنا این کلش از خود مینینگز داره از خود یوزز داره چی وقت خواسته باشی یا استفاده کنی چی وقت خواسته باشی یا اسکیپ کنی این کلش هست مثلا day by day today is the first day از اون خاطر من نمیتونم که مثلا در دیتیلز برات بگم میشه که مثلا دو کلاس یا سه کلاس بعد ما اکسس مودیفایرز رو تیچ کنم برات یا استاتیک کیورد رو تیچ کنم یا فانکشنز کار کنیم دو باز ریترن تایم پاسینگ آرگومنت است باز اونجا کلش برات کلیر میشه فعلا فقط فکر کو که یک اکسس تا اومد داخل اینی فانکشن کار میکنم اینا داخل اینی فانکشن چی میخوای بکنی فقط اینو میگه برش تایپ کرده فور ایگزامپل من میگم برش میگم که system.out.println گرفتم print ln صحیح نه و اینجا باز گفتم که welcome to sorry welcome to بیشتر یک ذره کمک چی بود کانکشن بود آره صحیح شد Okay, there's no problem. So his name is system.out.println welcome to first day or first class ما گرفتم یا first video گرفتم. So هست video suppose like this, okay? بعد از اون من رن میکنم اگر در پروگرام ما چیز mistake نباشه so این پروگرام به من رن میشه welcome to first video. This is called console view. اینی پیش ما console view هست میتونی که مثلا هر جای خواسته باشی این از اینجا press بگی drag and drop میگیره خب اینجا drag and dropش کو یا پایین drag and dropش کو اینجا. So this is the best place, okay? This is the best place. As ما کاستا console کاستا green screen است. Sorry, blue screen است. شما میتونید که مثلا در setting برین از شما white می باشه صحیح نه باز میتونید change کنین شما از setting یا preferences anyhow پیش ما چی شد پیش ما اینی
حالا به حساب یک مسیج است. اینا می چیزا اگه من بگیرم کنترل X کنم یا کنترل C کنم، من کنترل Z کنترل C بیایم the second class paste کنم اینجا no problem. For example second video second class okay for example من قسمی گرفتم clear ما رن کنم no problem یعنی از اینجا هم رن میشه. یعنی میتونی که اینی public static void main کس ایره به خودتم تایپ کنیم پرابلم نیست. درست است؟ فهمیده شد؟ امروز میایم در ویدیو ما شما سر چه کار میکنیم؟ ما شما سر دیتا تایپس کار میکنیم. چند قسم دیتا تایپس داریم. فقط نیم با بگی اگر مشکل نداشته باشی ما پیش میریم. صحیح است؟ فور ایگزامپل پیش ما INT است. دیگه چی است؟ Come on. INT short. short است دیگه. Long. دیگه. دیگه float. float اوکی دیگه. دیگه چیست نامش دبل. آفرین دبل دیگه. بولیان. بول اوکی. Come on یا بولیان میگه اینجا. Next. Byte. What? Byte. Byte. Next. والا دیگه نکستش خودم String. string خواستم که مهمتر. String دیگه. دیگه one another which is very important character. yeah, character. So like you know میفهمین بسته پروگرامینگ سر از می دیتا تایپس داده است. اگر خواسته باشید درباره این دیتا تایپس که مثلا در مموری کامپیوتر چقدر بایتس ای میگیره، مثلا INT که است 4 بایتس است. صحیح نه؟ او را مگه خواسته باشی که مثلا درست است. اگر خواسته باشی که مثلا مکمل معلومات به دست بیاری اینمی چیزی که من براتون روان میکنم سلایدز دی مکمل دیتیلز از دی باره. درست است؟ شما میتونید اون را همچنان استادی کنین. I will send you okay. خب میایم for example simply امروز کار میکنیم how to plus two numbers okay. یا for example کار میکنیم how to make a calculator. It is very simple. بسیار آسان است. simply ما میایم flood میگیریم. درست است؟ flood یعنی اشاره دار است نه؟ بعد از flood ما چی میکنم x یعنی چی است؟ در مموری به نام x یک variable جور شد دیتا تایپش flood. فعلا در مموری یعنی در x چیزی نداریم خالی است. صحیح نه؟ اگر ما بیایم برش بگیم که system.out.println سعی کنم ما طول برش value ندادم. ما میگیم که x is equal to for example اول یک مسیج میگیریم برش میگیم که x is equal to و این سومیم پلاس میگیرم اینجا برش x میگیرم. دی مشکل داریم ما چرا اینی را گرفتم. what is this؟ مشکل ندارم میفهمم بخاطر نه اوکی سعی کنین اما پروگرام مشکل داره. اگه شما مشکل ندارین پروگرام مشکل داره. چرا مشکل داره؟ به خاطر که x نداره قیمت. آفرین. so اینجا پیش ما قیمت نیست. 70.0 or something like you can say 7.6 or you can do it something like this 70. اگه من رن میکنم به ما چی میکنه 70 بر ما دیتایش میده. درست است؟ به مثال فور ایگزامپل من اینجا چی میگیرم این به شکل میتونه اکثر مردم چی میکنه x میگیره و بعد از اون فور ایگزامپل float y میگیره. صحیح است؟ و بعد از اون اینجا میگه declaration اینجا یارو میگه declaration. صحیح است؟ در پروگرامینگ یارو declaration میگه. initialization اینجا میگه وقتی که در x قیمت پرتین وقتی که در y شما قیمت پرتین هیچ پیش ما چی شد initialization است. صحیح است؟ هر چی میگه فور ایگزامپل دوست دارم چی کنیم این کنیم نه یک سنتنس کنیم امی initialization و declaration میتونی که اوکی انجام بده. درست است. ما چیز میکنم اما قسم براتون کار میکنیم اوکی مشکل نیست. فور ایگزامپل قسم میتونین کدامش فایده داره کدامش بهتر است و چرا چیست؟ درست است. فایده که است او داره. مثلا ما میایم اینجا فور ایگزامپل دایرکت میگیرم اینا میگه دایرکت declaration plus initialization میگه. for example int flood x گرفتم و x direct من نمبر انداختم is equal to for example 70. در اصل خب فایده از کلش که اینی طریقه زیاد داره. for example 70 انداختی direct کاما بتی بعد از بگی این ضرور هم نیست که تو دوباره flood نوشته کنی. clear این قسم این فایده تر است از کلش که مهم است. فهمیده شد؟ clear است؟ فهمیده شد.
Iyazu kadam yani short asta. I wanted to teach you like the first one, the longest one, and then the shortest one. Okay, like this is the shortest one. In back variable ya توسط یک keyword میتونی که مثلا یک variable گرفتی ان شاء الله اسکریپت بعد و همچنان میتونی کاما بعد از بگیری. for example ما میگیریم t is equal to x plus y. سعی چقدر شارت شدی دگام شارت شد مکمل دم یک لاین سه variable و کلش جمع کردم و بعد از ما بریم برش میگیریم که x plus for example ما اینجا گرفتیم x plus y بعد از double quotation و بعد از برش میگیریم plus برم چی is equal to میگیرم و بعد از من برش میگیرم که t. اگر مشکل داره پرسان کنیم ما این رن میکنم میبینم x plus y is equal to 110. سخت خونه ایستا؟ نه یعنی میفهمم. اوکی that is why ما پیشتر براتون گفتم که این اینجا سیمی کالن است. این مطلبش این چیز است. میخواستم که این شارت بسازم براتون. درسته؟ میبینین به این شکل هم کار کرده میتونی فلات. صحیح است نه؟ درست است. این در اصل اون این پروگرام و اون پروگرام اردش یک چیز است. for example ما تی گرفتم تی سو این پروگرام و پروگرام یک چیز. این سه لاین است او در یک لاین بود مکمل. اگر قسمی کار کنی قسمی که اول ما برات گفتم وین 6 لاین میشه. خب بس پروگرامر اون پروگرام است که چقدر کد شارت باشه اما کارش زیاد باشه. فهمیده شد؟ بله. اوکی. now میایم سر چی کار میکنیم؟ for example ما برش میگیم که چی کار که ماینس خب ایزی است. وقتی که پلاس فامیلی ماینس شه همچنان مثلا فقط این چین میکنی ماینس صحیح نه؟ اگر ملتیپلای میگیری اگر مثلا میگیریم دیویژن تقسیم دیواید میگیری او دیگه آسان است نه مشکل خو نیست. نه. اوکی گود. سو now میایم سر چی کار میکنیم؟ اگر میخواین کدام مثلا کدام چیز در ذهنتان میگرده مربوط به این تاپیک میتونی از پیش سوال کنید. درست است؟ نه یا برام کلیر است. well so میریم به طرف چی؟ به طرف string همچنان simple است. در اصل string است پیش ما نیم میگیرم و is equal to این all string است double ایده میگه double quotation یا double quotes میگیره داخل double quotes میاد و character که است character for example ما گرفتم که op یا داخل single quotes میاد صحیح نه یا single quotation یا single quotes میگیره صحیح است داخل از for example ایتنا سی است دی دو تا characters نمیگیره صحیح error است وقتی که char گرفتی فقط یک character. For example بسیاری جای مثلا برات میگه do you want to play a game مثلا یا game باشه یا مثلا برات میگه are you sure you want to close the program باز برش میگه press y and n like for no press n for yes press y صحیح نه باز اون وقت ما شما character میگیریم ما با پروگرام کار میکنم کلش براتون و اینجا که for example اینجا number of characters میاد for example خان احمد یک نام مکمل است صحیح نه اردوش میخوای print کنی simple است باز چیز استفاده کن برای string system.out.println استفاده کن هر کدام میشه خواسته باشی میتونی که شو کنی برای اسکرین صحیح است صحیح. well so now میایم به طرف چی سر چی کار میکنیم let me see ما ببینیم که باید سر چی کار کنم برات ما تاپیکش فکر کنم بعد روان کرده بودم اما نظر به ما چی میگن اسکیجول خودم با ما روان نکردین با ما یک اسایمنت روان کردین خب اما اسکیجول که روان بکنم او بهتر است نه درست است اسکیجول روان کنین خیر مشکل نیست اما چیزا میگین اینوایس هم میگین شما که روان کرده بودین نه مثلا ما هستیم تا دو هفته را خلاص کردیم حالا اینمی هفته که صبح شروع میشه هفته سیوم است اینا از دو هفته را من برات نشان میدم که دمی دو هفته که بود اما چی میگن اوورویو هفته ما را هفته دو هفته پیشه که ما چیستم پس ماندی خب درست است تمام چیز است دیتا فلو شاید باشه به خاطر که دیتا فلو که از very important است شاید دیتا فلو باشه به خاطر من سر دیتا فلو برات کار میکنم اف استیتمنت که میگه از variable state میشیم به خاطر که variable آسان است یک تا چیز است variables که است جمع و تفریق و calculator اگه خواسته باشی calculator جور کنی دیگه این مکمل میتونی که مثلا از می variables یا مثبت و منفی این چیزا را کار کنی صحیح نه میایم به طرف دیتا فلو به خاطر از اون میتونی باز از یوتیوب مام کار کنی یا از می سلایدز کار بگیر که بسیار مثلا دو پروگرام های مختلف است فقط کلش جمع و تفریق و ضرب این چیزا اینیگه پاست است نه مثلا زیاتر جای میگه زیاتر جای شاید برات بگه که میک کلکولیتر اینا کلکولیتر که است او سمپل از کورش میتونی که خود تو رو جور کنی
پیش ما آمد من میبینیم شد. فرمول خودم میکنید که Okay, introduction to دسته main program اول structure. خوندیم. Okay, variable scanner asta. Okay, درباره scanner برات میگم که چی است. string است، character است. اون اینمی سیستم اینمی که پای است که مثلا variable چی است براتون گفته که باید variable بفهمین. variable location است خلاص. It's a location in which you can store your data. Well, درست است. میایم خارج سر سکنر کار میکنیم. درست است. اسکنر برات کار کنم. مثلا اسکنر کسی یک کلاس است که خود جاوا پروگرامینگ داره و او را ما فقط برش یک ابجکت جور میکنیم بس در خود مین کلاس ما کارش میکنیم. درست است. این قسمه یک بیلت این کلاس است. توسط زوم اگر خواسته باشین از یوزر دیتا بگیرین اسکنر مجبور هستین استفاده کنین. فهمیده شد؟ اگر بخوایم که از یوزر اینپوت بخوایم از یوزر اینپوت و بدون اسکنر نمیتونیم که اینپوت از یوزر بگیریم و اسکنر باید ایمپورت کنیم. بله اسکنر باید ایمپورت شه. فهمیده شد؟ string پیشتر برات گفتم string is the collection of string در اصل دیتا تایپ نیست، یک کلاس است. صحیح نه براتون گفته میشه دیتا تایپ مثلا character است. string است او به حساب array character است. character میگه یک حرف و string است این number of characters است. فهمیده شد؟ استرینگ هم شما گفتین این کلاس است ولی دیگه چیزا که است وریبل او که پریمیتیو ولی چیست یعنی بله بله یکیش مغلق میگه یکی رادی میگه و چیز که است اینتی شد فلت شد یادی است اما string است ای وریبل مغلق میگه شد. درست است. یا در پروگرامینگ برش چی میگه به نام variable let me tell you primitive و non primitive variables میگه شد. درست است. primitive پیش ما boolean است و character است و integer است و float است اینیگا پاستا مگرم string و array و classes یا پیش ما non primitive data types است که باز ما شما میخوانیم. اگر خواسته باشی از سلایدز همچنان میتونی بگیری. درست است. بیخی کاملا درست است و یک چیز دیگه است که میخواستم چی کنم پرسان کنم مثلا دمی استرینگ یک درس دیگه است و نموج بالایش نشته است استرینگ پایینش کرکتر است. دیگه درس ها که بود مثلا اینمو سب استرینگ بود کنمو اسایمنت اولا که دیدین باید مثلا من میفهمیدم که نشته میکردم چقدر لیتر سر اونو چیزای آسان من کمک مشکل دارم. خب درست است. او را میتونی که مثلا بگیرین فور ایگزامپل در این کد براتون کار میکنم روز اولم کار کردم به هر صورت مثلا اون مربوط استرینگ میشه استرینگ و کاراکتر میشه. صحیح است. فور ایگزامپل من میام اینجا استرینگ میگیرم و بعد از اون مثلا برش میگیرم که نیم میگیرم student stu نیم میگیرم. صحیح است. یا همیشه کوشش کنین نام وریبل تن از چیز باشه از حرف خردرک باشه is equal to for example ما میگیرم like for example خانه گرفتم. درست است. خانه گرفتم clear. اینا مثلا میخوایم اینجا اگه خواسته باشی که دو تا string داشته باشی for example student name یک string دیگه است به نام stu like for example nickname like you can say or second name میشه second name و first name شد second name شد بعد از اون میگیم for example خان احمد گفتم for example احمد این قسمی گرفتم و بعد از یاردیش مثلا میخوایم concatenation میگه سیست جمع آوری میکنی یاردیش او ایزی است. فور ایگزامپل ما میگیم که یک نام دیگه باشه full name باشه full name سیست و او مثلا میگیم simply برش میگیم که stu control space که پرس کردین چیز خودش ما اتومات خواه امی variable است پلاس چی است stu full name یا second name ما درسته ایره میگم که یک جای کردن دو استرینگ بودم ایره concatenation میگه و بعد از سیمپلی ممبرش میگیم چی که بر ما سیستم اوت کو و بعد از میریم سر سب استرینگز کار میکنیم. صحیح for example system dot out dot println و بعد از for example ما اینجا برش میگیم که full name is like for example plus full name. صحیح و این خلاص اینا اگه ما رن میکنم رن میشه simply full name is خان احمد right. اگه خواسته باشی مثلا اینجا یک دونه اسپیس داشته باشه او باز طریقه مختلف هستن میتونی از احمد پیش اینجا یک اسپیس بانی رن کنی full name خان احمد میبینی
صحیح نه اینا مثلا ما اینجا میگیم اینی فول نیم کاس نه اینی فول نیم دات صحیح کنین اینجا میگیم دات اپر تو اپر صحیح کنین تو اپر کیس دان فول نیم خان احمد صحیح نه مثلا حروف بزرگ شو کلش تو تو لوور اپر چی میشه تو لوور کیس کوچک میشه کوچک میشه اینا اگه خواسته باشه میره از طریق اسکنر بگیرم او هم سمپل است من اینجا میگم چی اسکنر میگیرم اسکنر لایک اسکنر سکر اینجا لاین سرخی می کنترل سپیس پرس کنین می مثلا نام آدگاه بگیرین که واسه تو چی میشه آدم مثلا میگیرم از طریق اسکنر دایرکت کار میکنه ما یک نام نی مالتیپل نیمز که میگه صحیح نه فور ایگزامپل اسکنر ما میگیرم که اینپوت نامش اینپوت میمونه میزیکال تو نیو اسکنر scanner و اینجا میگیرم که چی like for example system dot n میگیرم صحیح نه و اینجا سمیکولن کلیر است اینی اینپوت توسط اینی اینپوت میخوایم اردوی زیر بگیرم اینجا من کلین میکنم میره سمیکولن و اینجا هم من کلین میکنم میره یعنی ما یک نام نمیخوایم کلیر ما میخوایم که variable باشه نیمز اینا مثلا اینجا من بهش میگم که اول بر ما یک مسیج بده اگه مسیج نمیخوای باز مستقیم قسم کو مثلا اینجا بیا باش بو که is equal to input cycle input dot next چی input dot next بگی صحیح نه next line چی وقت استفاده میشه وقتی که چی باشه فول بکنه بس لاین بخونه وقتی که integer باشه دسترینگ نمیشه فکر کنم دسترینگ integer میشه نه ده integer انت میشه hello نه فهمیدین اوکی no problem ما اینجا برسی میگم اینجا بس میگم که input dot next like for example you can also like in the second بسیار گپای دیگه است has next pattern as well for now next میگیریم درست است بعد از ما رن میکنم اگه ما رن میکنم چی میشه هیچ به ما کدام مسیج نمیده یوزر نمیفهمه کی از پیش ما چی میخواد از اون خاطر من چی میکنم system dot out dot println و اینجا میگیرم برش چی میگم برش میگم که for example enter your name and first name and second name first name and like and second name میگیرم صحیح است صحیح است اینش پیج ما من اینجا رن میکنم سعی کنم یک اینپوت گرفتم ضرور نیست دو تا اینپوت بگیری یا دو اسکنر بگیری توسط یک اسکنر دو اینپوت گرفتم کلیر است بسیاری مثلا لرنر سکرس نیو لرنر و میگیره برای هر واریبل جدا جدا اسکنر میگیره یا جدا جدا object اسکنر میگیره من رن میکنم let's check enter your first name and second for example Khan and after that I have like for example Ahmad enter میکنم so Khan Ahmad understand clear است اینا for example ما میخوایم که چی داشته باشه اینجا سعی کنم اینا خب پیش ما خوایم چه قسم کنم که اینجا space بیا for example Khaled and for example Khaled Khan اینجا میکنم سعی خالد خان اردوش یک جایی ما چی کنم که اینجا space اینا بیا به خاطر space ازی باز اینجا مجبور استی برش concatenation کنید دو تا پلاس و داخل از یک دانه space پرت clear است ها به این شکل باز اینی که هست چی میشه I hope که مشکل نداشته باشه let me check enter to name Khan and Ahmad and let's see look فهمیده شد well so اینجا the چیز که هست the string مثلا ما میخوایم اینا اگر کدام اینمی نام که است اینمی نام مثلا اینی فول نیم است پیش ما اینمی فول نیم کاراکترز چه خواسته باشه قسمی که در اونجا پیشتون خواسته بود ما نمیخوایم که اینی تو اپر باشه ما میخوایم که for example ما میخوایم که اولین حرفش به ما پرینت شه باز اینجا dot character at قسمی که قبلا کار کردیم نی character at نام یک نمبر اندکس برش میدی 0 for example ما رن میکنم اولین حرف نام بعد شو میکنم دیگه هیچ شو نمیکنه for example ما گرفتم نام خدا ظریف و بعد از اینتر بهادری اینتر میکنم so full name is Z در حالی که full name Z نیست صحیح است full name is صحیح است چرا به خاطر که ما گفتیم تنها کاراکتر به ما بده درست است اینا اگه خواسته باشیم کل کاراکتر رو بگیری باز مجبور استی که تزمین پروگرام لوپس کار کنی صحیح است باز مجبور است که تزمین پروگرام لوپس کار کنی تا فول بگیری اینا لوپس هنوز ما کار نکردیم نه کلیر است ما اینجا کار میکنم برات سعی اینی که هست نه اینی for example
اینی لاین که است اینی بر ما فقط اینی زیر شو کرد اینا رو میخوایم که فقط این می لاین کل کاراکترز شو کنه اینمی لاین بگی در لوپ پارت تو سمپل است فعلا اگر من لوپ کار میکنم مشکل اگر نبود برد خب ایتس اوکی اگر بود باز فقط دیره مکانیکی یاد بگیری یاد بگی باز دیگه کار میکنیم درست است is equal to 0 زیر گفتم این یک لوپ است سمپلی این هم بلاک است مگرم لوپ که است تال اینی اسکلیت یا سینتکس است اینی پیش ما در لوپ چی میخواد اینتی اول یک اینیشیالایزیشن میخواد for example ما آی گرفتم یا سی گرفتم یا ایندکس whatever و زیرو گرفتم بعد از اون شرط میمانم برای شرط میمانم که for example تو ما چی کار کنم ما اینجا تا چی وقت اینی لوپ دوران پیدا کنم تا وقتی که فول نیم خلاص نشده باشه لنتش پس من میبینم اینجا فول نیم دات لنت میگیرم سوری نوت ایندکس ما میگیرم برش چی فول نیم دات لنت میگیرم فول نیم دات لنت و بعد از او اینکریمنت هست که اینکریمنت میکنم میره پلاس پلاس اینی پیش ما چی جور شد سینتکسش جور شد کلیر است اگر میفهمی که مثلا یک نام از سه حرف کلیر است مگرم این فول نیم استرینگ است نه چرا برای اند میگیری در کجا اند گرفتیم اینی جرا میگین مثلا دمی فور لوپ فور کاستا فور لوپس کاس همیشه سر اینتی کار میکنه این کاستا هیچ کدام ربط به نام نداره این فقط چی میکنه فقط میگه ما چند بار تکرار شوم دورانیش میگه ما چند بار تکرار شوم مون میگه این کت نیم کدام داده گرفت نداره فقط میگه مثلا اگه اینجا برش بویی که my name is for example خان ای براتون نمو my name is خان چند بار برات شو کنه اینا چی میخوای که این لوپ مثلا چند بار تکرار شوه و چی رو تکرار کنه اینجا برش نوشته میکنی لوپ نمیفهمه مثلا فار نمیفهمه که داخل این دو قوس تو چی دادی آیا برش گفتی که تنها بر ما اینمی آیا شو کو فرض مثال ما اینی رو من کنترل ایکس میکنم از پروگرام میکشه میره و بعد از اینجا قسم قبلا برات گفتم فکر کو اینی پروگرام بیخی نیست ما ایرام کامنت کردم یعنی این پروگرام پیش ما بیخی نیست کامپیوتر ساینس نه دی به حساب the program نیست و اینجا من چی میکنم سمپلی برش میگم که برام چی کار کنم او روزم براتون کار کردم میره که for example 10 گرفتم 10 مطلبش است که از زیرو استارت شو و تا وقتی که آی کوچکتر بود از 10 دیگه این نمود دورانی است حالت for example اگه ما بگیریم اینجا 3 time for example ما میگیم که system dot out dot println از امو خاطر من نمیخواستم میره براتون کار کنم تا که من لوپس شروع نکنم سیس نه استرینگز کار نمیکنم سو ما برای گفتم فقط یک نام دادیم خان یا for example من برش میگم کامپیوتر دادم سیس نه اینمی کامپیوتر براتون کامپیوتر سیس نه براتون چند بار تکرار میکنه برای اسکرین 3 بار به خاطر چی گفتم میگه I is equal to 1 به نام I یک وریبل جور شده the computer و فعلا فقط زیرو را داره وقتی که ما میبینه چک میکنه که زیرو راستی هم کوچکتر از 3 است پایان ما ایره براتون شو میکنه ایره رن میکنه بعد از اون وقتی که ایران شد اینجا ما کامپایلر در اینی قوس ما و از این قوس ما بالا اینجا I میگیره I پلاس پلاس میکنه یعنی اینکریمنتش میکنه I پلاس 1 یعنی اگه صفر است و یک میسازه باز اینجا ما چک میکنه که I کوچکتر واقعا از 3 است به خاطر که یک شد ایره باز یک دفعه شو میکنه باز بالا میره چی میکنه I 2 میسازه وقتی که 2 ساختش باز ما چک میکنه که 2 واقعا از 3 خورتر از باز یک دفعه شو میکنه دفعه سوم ما ایره 3 میسازه وقتی که 3 ساخت اینجا I چک میکنه که نه I از کوچکتر از 3 نیست به خاطر ایره براتون شو نمیکنه دایرکت پایان میاد از این جمع میزنه ایره اسکیپ میکنه اینجا که هر چیز داشته باشین او رو براتون شو میکنه درست است کاملا درست است واضح شد برام مران میکنم سعی کامپیوتر ما for example اینجا میگیرم که value of I for example with this ما اینجا میگم که value of اینجا یک مسیج دیگه د پلیس میتونم برش میگم که من برام قیمت وای نشون میده value of I is equal to سایز نیم double quote plus بعد از اون برام کامپیوتر شو کن اول قیمت I شو کن بعد از اون کامپیوتر شو کن اما اینجا برش هنوز ما نگفتیم قیمت I صرف یک مسیج گفتیم سعی کنم رن میکنم سعی چی میگه value of I is equal to computer این برام اینی قیمت I نداد اگر ما بگیم که value of I plus I یعنی اینی I بگی اینجا بر ما پارت شو کو سایز نه بعد از اون کامپیوتر امراش پلاس کو اینا رو رن کو ببین چی میگه value of I 0 بعد از value of I1 value of 2 I2 اینا value of I3 است اما به خاطر که
print نکتیده که I3 is not less than 3 I3 is equal to 3 اگر من اینجا equal پرتم اینا سایکو چی میکنه run چی میگه 1 2 3 in I is equal to 3 اینا value of I4 از پیش مده کامپیوتر وقتی که اینجا من چک میکنه که I is not less than 3 and not equal to 3 that is why is اینجا جمع میکنه پایان ما فرض مثال ما اینجا میگم من برش میگم وقتی پایان آمدی برای ما بگو end of program cout.println یعنی پروگرامت end شد end of your program اینجا برش میگم وقتی که لوپ خلاص شد برای ما چی کار کو end of the program کو من رن میکنم سعی کنم شما ببینید وقتی که اینجا من برای ما چی میکنه I 0 1 2 3 بعد از اون end of the program 4 به ما شو نکرد فهمیده شد درست است درست است خب دیگه چی است خب میایم اینال اینجا خب فهمیدی که تا چی وقت رن میشه من اینو دیلیت میکنم اینا میایم سر این پروگرام من پس دوباره آن میکنم صحیح نه پروگرام من آن کردم بعد از ما برش میگم چی کار کنم اینا من نمیفهم که مثلا وقتی که من اینتری میکنم اینجا رن میکنم نه اینا من نمیفهم که اینی نام چقدر چیز داره چند کاراکترز داره 2 کاراکتر داره یا 5 کاراکتر داره فرض خان احمد من گفتم درست است end of your program آمد اینا ما میخوایم که فور ایگزامپل ما پیدا کنم که چند کاراکتر شد صحیح نه پس من اینجا من برش میگم یک int بگی دو int for example من میگم که letter نامش letter گرفتم is equal to اینجا برش میگم که full name dot t dot length دی پرتو اینا سایکو اینا ما برش میگم end of the program و اینجا بر ما پلاس کو چی بگی اینجا پلاس کو بر ما letter بگی سایکو letter فقط میگم بی که دی letter چند ما اینا لگا می رن میکنم سایکو اینجا میگم enter your first name ما گرفتم علی بعد از گرفتم خان چند حرف شد علی 3 حرف خان 4 حرف یعنی افتر سعی کنید برای من 8 نشان میده که د چیز پیش ما 8 لتر است صحیح نه سپیس اگر سپیس هم که اگر استفاده کنی سپیس همچنان که تو حساب میکنه فهمیده شد for example اینی سعی کنم سپیس استفاده کنیم نه سعی کنم علی 3 لیتر خان 4 لیتر 7 لیتر اینجا ما باز چی استفاده کردیم سپیس استفاده کردیم به او خاطر او همچنان 1 لیتر است به ما میگه که 8 صحیح نه فهمیده شد اگه مشکل داری به من بگو من براتون کار کنم دوباره فهمیده شد ول سو من اینی رو چی میکنم اینی رو من کپی میکنم اینی لیتر اینجا میمانم میگم less than لیتر صحیح نه مشکل خونه ساله هیچ من نگرفتیم full name dot length اینجا نگرفتم اونجا یک وریبل دیگه انداختم بعد از اینجا گرفتم صحیح است اینا ما برش چی میکنم اینا ما برش میگم من نمیخوایم که چند لیتر است او رو نمیخوایم اما ما میخوایم که کاراکترز رو شو کنه به من پس من اینجا برش میگم پیست اونمو پروگرام قبلا که اینی رو تایپ کرده بودم مشکل خو نیست full name as یا سعی کنید دوباره کار میکنم مشکل نیست system dot درست است out dot println برای ما full name dot character at اینجا میگیرم 0 پس 0 چی معنا میته کدام ایندکس است ضریب است ضریب اول اینا ما رن میکنه میره صحیح نه رن کرده میره اینا ببینین شما ما اینجا برش میگیم که فور ایگزامپل ما برش میگیرم که نادر انتر و بعد از خان گرفتم اینا ضریب اول پیش ما چی است n است من رن انتر میکنم برای ما چند دفعه n رن کرد هر قدر که توتال اماونت است 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اگه شما حساب کنین 10 دانه n براتون شو کرده فهمیده شد اینا ما میخوایم میگم نه ما میخوایم که اینی کاراکتر ات 0 نباشه فیکس کاراکتر نباشه برای ما کاراکتر ات i باشه به خاطر چی به خاطر که i چینج میشه اول ضریب دوم ضریب سوم ضریب میبینی این کلش یک تکنیک است پروگرامینگ میگه تکنیکه صحیح است که مثلا تو باید تکنیک بزنی اینا مثلا ما میفهم خود میفهمی که اینی چین میشه 0 میباشه اینجا پلاس پلاس میشه 1 2 3 4 مثلا چقدر که نام یعنی طول یک نام باشه چقدر لیترز که در نام باشه اگر 5 بگیر باز همیشه تا 5 پیش میره پس من گرفتم i اینا سعی کنم رن میکنم انتر من اینجا فور ایگزامپل میگیرم ظریف و بعد از اون انتر میکنم بعد از فور ایگزامپل به این شکل میگیرم صحیح نه به خاطر وقتی که من انتر میکنم میره سعی کنید شما پروگرام ظریف بهادری کلیر است
کلیر هستم. if you have any problem نه نیست مشکل. یعنی نه لوپس نیست. است. اینجا شما ببینید ما تقریبا لوپس استفاده کردیم اینا، در حالی که من گفتم لوپس پسان بعد از دیتا فلو است. دیتا فلو معنوز نرفتیم، این استفاده شد. کلیر است؟ خب این حال سبسترینگ چی میگه؟ خب سبسترینگ میگه فور ایگزامپل اگه خواسته باشی یک نام میتونی به دو حصه تقسیم کنی. صحیح است؟ نه فور ایگزامپل من میم چی میگم؟ ما میم برش میگم که یک پروگرام کار میکنم، اینو من دیلیت کنم اجازه است؟ کودا یک کودا رو کار It's okay, no problem. و یک چیز دیگه ویدیو رو من میتونم در یک سخت شما خو نیستم میتونم به یوتیوب اپلود کنم. مخصوص صدای خما یه صدایت می بلا کس چی میفهمه که صدای خود است؟ اگر مشکل داری اگر نداری باز پرابلم نو پرابلم I will not. مشکل نیست دیگه من اینجا هستم کی برابر است داره در افغانستان نیستم. نیدم افغانستانم که باشی مشکل خو نیست صدایتان نه عکستان نیست ویدیوتان نیست فقط ساوند است. صحیح چی کدام مشکل نیست. و می اگر خواسته باشی بر خود تنها روان میکنه مشکل نیست. یوتیوب ما کاست اپلودش که کلگی استفاده کنه بیچاره مسکینایی که زبان هستن میتونن از ویدیو استفاده کنه بر تو هم ثواب است. فهمی؟ اگه خود نمیدونی بس مثلا ما خو چیزا درس نمیدادم به خاطر که یک دفعه درس دادیم و A to Z درس دادیم چیزا. methods unloop it means که methods call. Okay, no problem. سعی کنید به خاطر methods که است نه methods یا function میگه. ما data flow برم بر اول کار کنم یا methods سب کار کنم. اول یک کم data flow رو بر کار نکنم مشکل تال شوم. به خاطر که ضروره. if conditions که میگه. F statement F statements که است data flow statements میگه whether F باز else F است پیش ما باز switch است. Anyhow simple من اینجا برش میم int x و comma and y گرفتم در یک لاین دو variable گرفتم و ای variables اگر خواسته باشی اگر خواسته باشیم for example دی direct value هم میتونی انداخته و اگر خواسته باشی یک چی اسکنر هم میتونی بگیری. for example ما simple میم اسکنر میگیرم input میگیرم دیگه اینو delete من نمیکنم. صحیح است نه new scanner new scanner system dot n. صحیح است نه گرفتم ما و اینا من for example اینی اردو numbers ما میخوایم که entry کنم از چی اسکنر simple ورش میم که اینجا ورش میم is equal to input dot next int گرفتم. صحیح است نه next int semicolon و ما قسمی ورش میم int y is equal to میتونم اونجا بالام کاما بانی بیشتر کار کردم برات درسته next int simple. صحیح است و بعد از اون اینا مسیج امی ولیو را که مثلا x input گرفت اونمو رو بخونه یعنی که رید کنه. بله دو variables x و y input هر وقت که input اولی داخل x استور میشه input دومی در y استور میشه. صحیح well من میگم چی میکنم message for example من میگم یک simple message باشه every time system dot out dot println و اینجا میگم enter two number میگم enter two numbers میگم. صحیح نه به این شکل clear این حالا اینجا simple میگم با ما چی کار کنم system dot out numbers so simple میتونی که system dot out یا من میگم اینجا direct اینی کپی میکنم اگر خواسته باشه که تیز کار کنی. صحیح نه کپی میکنم اینجا و اینجا باشه میگم که enter two numbers بعد از میگم که x is equal to comma plus x میگیرم و بعد از چی میگیرم plus یک مسیج y is equal to چی میگیرم plus y. این خب مشکل نیست آسان است نه وقتی که من entry میکنم into two numbers 6 and 8 برای من که x is equal to 6 y is equal to 8 clear است. این خب simple است. اگر خواسته باشه که در دو لاین به باز چی میکنی ده for example ما باسوره چی میکنی یار لن خواسته اونمیجه فکر کنم باید از پلاس یک دانه چی میگن اونو dash and n slash n معنی for example n right n صحیح است و این اینجا یک پلاس
پس ده کجا میاد دیگه ایشا این اینجا باش من فکر صحیح کنم بعد از دیدن پلاس صحیح صحیح clear اینجا به این شکل آمد well من چی میکنم اینا برش من چی میکنم اینجا میگم چی خب بر صورت من چی میکنم اینجا برش میگم که چی کار کنم بر ما شوکو کدامش کلان است صحیح نه کدامش بزرگتر است ما استفاده میکنیم F و اینی چیز شسته اینی مکمل اسکلت یا سینتکس شسته صحیح است مکمل اسکلت یا سینتکس شسته اینجا کندیشن شرطش میاد صحیح اینجا شرط for example ما میگم اینا مثلا میگم که اگر x ما بزرگتر بود از y بر ما x شو کو اگر y بزرگتر بود از y با x باز بر ما y شو کو من میخوام پیدا کنم که کدام نمبر بزرگتر است صحیح نه for example من میگم x is less greater than y و ما چی کار کنم بر ما شو کو for example من اینجا کپی میکنم control c اینجا paste برش میگم که چی y is large y is greater number okay yeah or large number simple large صحیح نه اینا برش یک f دیگه میتم f sorry x is large بخاطر چی گفتیم اینجا x is greater رقم به چی بود برام گم اینا سیشتا okay no problem thanks so his name x is larger than y so then x is larger okay large number agar اینجا میگیم که y is greater than x باز برعکس صحیح نه copy paste میکنم اینجا و اینجا میگیم که نه y بجای f دیگه else استفاده کنی می کار میکنم سر از او که difference از او چی هست صحیح نه میم سر از او رن میکنم for example 5 and 7 so y is large number x is 5 y صحیح صحیح کنین simple است clear است این حاله فرض مثال اینجا پیش ما یک مسیج از دهی for example ما میگم که با ما چی کار که paste کو و اینجا با checking y صحیح نه checking y صحیح نه sorry y و اینجا بالا همچنان این مسیج میمونم میگم checking x صحیح checking x هر کدامش کلان رو نمونه باید به ما شو کنه صحیح اینا لمم اینی رو از بین میبرم به خاطر که کار ندارم اون فامیلی کارش چی هست ما اون رو دیلیت کردم صحیح مرن میکنم میرا این دفعه من میگم enter two number 6 and 3 so اول چی میگه checking x and x is large by number یعنی whatever که اینجا داخل باشه او رو داخل این دو قوس باشه او رو باید پرینت میکنه صحیح است clear است اوکی حالا میشنوین صدای منه مثلا شما رو میشنم ولی اون دفعه امی کلکشن میشه اوکی میبی مثلا اینترنت پرابلم باشه خیر چیز مشکل نیست هم باز چیز دانم از پیشتان من براتون سند میکنم من دوباره رن میکنم اگر تو یک سیچویشن میں for example ما 4 گرفتم انتر کردم 4 گرفتم انتر میکنم سعی با ما آوتپوت چیز نداد سعی این یک پرابلم است ما برش گفتیم که چی کار کو که l f این چیز بود اگر f x کلان بود از y ای تکس بامته اگر y از x کلان بود باز ای تکس بامته برام اما ما این دفعه چی گرفتم مردوش سیم گرفتم 4 in 4 سو ای به ما ای چیز نداد به خاطر چی پروگرام دی علامت نیست دی پروگرامر علامت است صحیح نه یعنی کامپیوتر دی علامت نیست به خاطر که باش کندیشن نمونده درست است مجبور استی دو چی کار کنی به خاطر از اون مجبور استی یک اف دیگه کار کنی اف سایکو پروگرام دو به دراز شده میره is equal to با equal to دو دانه چیز میگیرین x صحیح نه اگر y مساوی به x بود باز با both are equal اوکی هم برمیم که equal values صحیح نه می رن میکنم for example 4 and 4 so equal values clear است
ایره بله. این هر لاین جدا جدا چک میکنه صحیح نه ایره چک کرد بعد از اون چک کرد بعد از اون ایره چک کرد. فرض مثلا اگر اینی نباشه صحیح نه من x فقط y گرفتم مرن میکنم اینا فقط دو ولیو رو چک میکنه مجبور استی y از x کلان باشه مثلا اینی قیمت x بود اینی قیمت y هست این سایکو باز به من این چیز نداد صحیح نه این چیز به من نداد این سایکو این چیز به من نداد اینجا سایکو اینا فقط y مساوی به x سایکو اینجا ایره به نام logical calculation میگه دی لوجیک جور میشه فرض مثال اگر ما به جای if else کار کنم وقتی که چی میشه کندیشن ساتیسفای میشه بر کد پرینت میکنه اگر ساتیسفای نشد یا کد دیگر را پرینت میکنه اما if فرق بین if و if else چی است if تنها if که است او اگر ساتیسفای شد کد بر پرینت میکنه اگر ساتیسفای نشد بی جواب میمونه کامپیوتر فهمیده شد فرض مثال ویدیو رو با سعی دوباره من چی میگم f چی کار کو f x is greater than y و من چی کار کو اینجا برش بگو که paste چی y is large okay or x is big larger so x is large okay else اگر قسمی نبود این اینجا else مستقیم x گرفتم برش بگو که نه چی بود y is large صحیح شد اگر x کلان بود خود چی کار که بگو x کلان است اگر نبود y کلان است من رن میکنم من چی میگم for example من گفتم enter 5 چی گفت من y is larger دوم value از y است y is larger فهمیده شد در حال که ما یک جبرش گفتیم ما یک کندیشن دادیم x is greater than y اگر اینی کار شد خب بگو که x کلان است اگر نشد دیگه که هر کندیشنی بود با من بگوی که y کلان است رن میکنم دوباره for example من میگم که 5 و میگم 1 so x is large سعی که اینی satisfy شد پشت از هیچ نگشت این فکر کنم خوب لوجیک تر است یعنی منطقی تر است سعی که اینجا باز یک پرابلم دیگه هم است من رن میکنم دوباره اینجا for example من میگم 5 and 5 y is large again a problem بخاطر ازی باز چی میکنی اینجا میبرش میگه else f یک کندیشن دیگه میمانی که y is greater than x با من اینی کار کو else سایکو f x is greater than y x کلان f else باز بی اگر y کلان بود از x کده باز y کلان else دیگه اگر هر چیز بود خب طبعا اگر هر چیز بود با I don't know برش بگو سیستم برش بگو I don't know or equal I don't know or equal values. Any case the best one is that. Size may run make them. For example, 3 and 3. I don't know or equal value. Value diya masawi is the manami form. Run ko for example, 0 and minus 0 do adam badas minus 1 graph them enter kadam x is large. Bakhatar ke 0 kalanas as minus 1 kada. Clear? Run make them boss. For example, same values done 55 and 55 I don't know or equal value so like بسیار اینی cast the best option است فهمیده شد f else و در آخر else یعنی اول می ایره چک میکنه اگر ای اوکی نبود باز ایره چک میکنه هر جا که اوکی شد دیگهش اسکیپ میکنه اگر کلش کار اوکی نشد باز آخر حتما اینی رو براتون پلی میکنه ایره براتون else در آخر حتما رن میشه فهمیده شد؟ Well, for example, من یک پروگرام دیگه کار میکنم. اگر پیش من باشه 3 value، صحیح نه؟ یا for example پیش من یک value است. من میخوایم که بر من بگه کامپیوتر یک value طاق است یا جفت است. صحیح؟ For example, من اینجا باشه میگم که enter number to find out odd یعنی طاق or even جفت. طاق جفتش پیدا کنه که نمبر تو انتری کردی و جفت است یا طاق بخاطر از من میگم x همون نمبر است که من از یوزر میگیری نه اینا ما اینجا باش میگم for example int ما باش میگم که n number is equal to okay is equal to x remainder 5 remainder 2 این معنی از چی است باقی مانده آفرین باقی مانده رو میکشه هر عدد تقسیم 2
یا باقی مانده از صفر است یا باقی مانده از یک است، دیگه هیچ چیز شده نمیتونه. اگه 10 divided by 2 باقی مانده صفر است، 15 divided by 2 باقی مانده یک است. صحیح است؟ این خبرت کلیر است. اگر باقی ماندهش سعی کنم وقت جوابش دادم. اگر باقی مانده یعنی n د n مندازه باقی مانده شه، اگر با n مساوی ما با یک شد اون نمبر طاق است، اگر n ما مساوی با صفر شد اون نمبر ما جفته. خب سوال حل شد. برش میگی f n is equal to 1 ایچی از پیش متا else ای ضرور نیست نوشته کنی دیگه. اگر قسمی نبود دیگه چی else برش بگو که system dot out dot println even number is even یعنی جفت است. اگر مشکل داری پرسان که copy paste اینجا من even odd برش گفتم که باقی مانده را x خدا کنه که هر نمبر باشه تقسیم 2 بساز باقی مانده شده n پر 2. اگر باقی مانده یک حاصل تقسیم یک نمبر مساوی به یک میشه او طاق است نمبر. اگر جفت اگر دیگه چیز باشه یعنی صفر خو یا یک است یا صفر دیگه چیز شده نمیتونه. هر عدد تقسیم 2 یا باقی مانده یک میمونه یا صفر. اگر نبود even من رن میکنم. For example, my man, for example, 66 entered, the number is even, number جفت است. Run میکنم. For example, 7, the number is odd, number طاق است. ما باز run میکنم. And this is the last one, 9. Or for example, 89, run, the number is odd, number طاق است. صحیح است؟ مشکل است دی؟ نه. کل لوجیک اینجا است. اینمیش مهم است که برای ایجا یک چی میگن یک وریبل نو شما دیکلیر کردین n s x که میگیرم و یوزر نمبر را که میده صحیح فهمیدم دیگه. ریمایند تو باست بجای چیز بجای سکنر اگر خواسته باشم من مستقیم یک نمبر رو میتونم کار کنم براتون. اگر اسکنر خوب است. اسکنر بهتر است. سکنر به خاطر بهتر است که سکنر ادوانس است. یگان مشکلات که میامد او رو برطرف میکنه. مثلا در چیز که سب استرینگ که بود نه سکنر اون اسپیس قبول نمیکنه. I will check it then the video next برات میگم که اسپیس اسکنر چه قسم قبول کنه. صحیح است؟ اوکی. خب مشکل نیست اینجا. اگه است که من دوباره برات تشریح کنم میره. نه مشکل نیست. ایدیاسی است دیگه. این ریاضی است. خب در پروگرام‌های بسیار عادی مثلا یک پروگرام می باشه که او هیچ تو اکسپکت نمیکنی که مثلا در اوی فرمولا کار بده اما بازم مجبور است که در اونجا کار کنی این چیزا. فهمیده شد؟ خب من یک پروگرام دیگه مثلا در اف کار میکنم. clear for example من برش میگم که این دفعه ما سی نمبر میگیرم. سی نمبر the سی نمبر باید به ما نشان بده که which one is the largest number. صحیح است نه؟ کدام نمبر the largest است. for example C number clear او را میگن nested f یعنی ما یک استیج دگان بالا رفتم مگه میخوایی در f یک فانکشن دگان برات کار کنم. for example ما برش میگم که for example ما میگم که چطور؟ f else او را nested f else میگن. باز else باز آخریش else داخل یک f دیگه f که میباشه نه؟ داخل دبل نه خود دیگه چیز داخل اف دیگه اف یادم. خب else if سعی کنین درست است. سعی کنین مشکل نیست. ما میگم اینجا میگم enter your score for example اینجا میگم که enter your marks. صحیح است نه؟ enter your marks. بعدش میگم که scanner اینجا میگم int m is my marks شد. صحیح است؟ mark for example 19 17 whatever که باشه. اینا رو من اینجا برش میگم که چی کامیابی و ناکامی و گرید شبکه شبه من. درست است؟ کلیر است؟ اگه خواسته باشی میتونی که مضمون ها مثلا چند تا 3 تا مضمون داری 4 تا مضمون داری نمرای کلش بگیره او رو جمع کنه بس بعد از اون فیصدی شبکه شبه بعد از او رو همچنان کار میکنیم. بیساب سمپل. من برش میگم اول برش میگم که INT سکو INT من برش میگم که بایو یعنی بیولوژی رایت کاما بعد از اون میگیرم for chemistry کاما بعد از اون maths میگیرم maths کاما بعد از اون دیگه چی هست یک subject دیگه for example English کاما English and for example history. بس چند مضمون است پیش ما؟ یک
2 3 4 5 صحیح نه یار 5 مضمون ما میخوایم توسط اینپوت بگیرم clear مضمون میگیم برش میگیم که bio is equal to input dot next int clear اینو میرم کپی میکنم paste یک دقیقه میخشین خواه میام یک دقیقه میام No está. بله مشکل دارین کار دارین میشه باز دیگه این پروگرام کار مرد میکنم درست است میگیم اینو دنی ما میمونم سایکو یک پروگرام یک سابجکت من نوشته کردم کنترل سی میگیری پیست پیش میری چند تاست 1 2 3 4 5 صحیح نه پس من 5 لاین گرفتم سامپل میتونی رینیمش کنی فور MCH یعنی کیمستری بعد از فور اگزامپل MAT مات است پیش ما بعد از پیش ما انگلیش است و بعد از پیش ما هیستوری است صحیح نه اینی لنگویج من یعنی کلش هم ما از طریق اینپوت گرفتم بعد از اینجا برش میگم که INT و ما چی کار است اینجا میتونی INT بگیری یا اینجا بیا برش بگو مستقیم کاما توتال گرفتم و کاما پرسنتیج گرفتم پرسنتیج صحیح نه توتال بکش دی پر تا پرسنتیج دی یا اترام میتونی که مثلا اینی میره مکمل فلات بگیری به خاطر میشه اشاره دار باشه صحیح نه میشه که ولیو که است او اشاره دار باشه به خاطر ما فلات گرفتم کلش اینا المهم چی بهش میگم اینجا بهش میگم که بر ما توتال مساوی کو simple total is equal to simple as the bio plus CH plus math plus English plus history right این توتال پیدا کرد و بعد از میم پرسنتیج میگیرم اینا الپرسنتیج پیش ما چند مضمون است یا پیش ما است 1 2 3 4 5 است نه 5 مضمون است اینا percentage is equal to چی میکنه که total divided by 100 multiplied by 5 so this is اگر در اکسل کار میکنی اگر در اکسس کار میکنی اگر پروگرامینگ کار میکنی اینی مکمل چی است فرمول پرسنتیج است درست است sorry divided by 500 I think okay let me check it and after that تقسیم wait total تقسیم 100 ضرب 500 ما بیاکم شک دارم خب من I want to system dot out let me check it no problem dot out dot println میخوایم تنها percentage بکشم ولی percentage میخوایم ببینیم percentage چی است for example in all marks the 100 است نه for example از 100 باید مارک بالا نباشه 40 80 30 and for example من اینجا بهش میگیرم که 40 percentage 15 این wrong است باید که این باید کم از کم ولی چند میباید for example اگر من بگیرم رند کنم میره خیر پیدا میشه for example 100 100 100 100 and 100 باید percentage پیش من 100 باشه 25 آمد صحیح نه باید 100 باشه اینا به مو خاطر من اینجا من گفتم که یک کم شکی به خاطر بدم for example پیش ما 500 است نه من میبینم تقسیم 500 ضرب 100 اینا لما چک میکنم run for example 100 I think باز مشکل است نه صحیح شد میبینید صحیح است پس من اینجا میگم که percentage پیش ما اینی فرمولیشنز clear است
كلير هسه آه. سعی بسیار زیاد تشکر باسی ویدیو را خواهد در یوتیوب میمانید بسیار دوباره میتونم ببینم مشكل نيستا percentage is equal to plus percentage okay بس إني percentage بيش ما برا وإني مين ما copy ميكنم control C paste paste ميكنم نجي بالا برش ميكنم ك this is now total for example I'm making ك total marks okay for example نجي don't change ميكنم برش ميكنم ك total clear as okay إني جناوي نال if statement شروع ميشا إنال فرض مثال اگر یک نفر نمره مختلف میگیرنی مارکس مختلف میگیره پس به من بگوید که توتال مارک تو 300 است 340 مارک رفتی و اینجا مثلا این فیصدی شد خواسته باشی for example اینجا میگیم که out of اینجا plus out of و اینجا باز plus باز اینجا 500 من اشتا میتونم باش این قسمی 500 صحیح نه این سیکنن میرن میکنم خوب این به نام GPA یا چی میگه grade calculator میگه total marks 341 marks out of 500 و percentage تینا قسطه صحیح نه clear است اینجا اف کندیشن ما شروع میشه اف اینمی پروگرام‌ها را که پرکتیس کنی هر قسم مشکل که باشه فقط سوال درک کنی که سوال چی پرسان که کلش میتونی تا از اینم یا کار کنی اینا برش میگه اینجا که اگر f percentage is equal to what 100 اگر percentage ما مساوی به 100 شد باز با ما چی کار کن با ما بگو که your grade is for example با ما بگو که system.out.println اینی مسیج است صحیح نه و ده اینی مسیج بگوید که well wow your grade is صحیح نه A plus top grade است نه wow your grade is A plus بعد else if اگر else if ما چی کنه percentage is equal to چی شد for example 90 شد صحیح نه اگر 90 بود اینا 90 of اولش میتونیم مثلا کاتگوری کنیم که 90 or greater than 90 به خاطر که دوائنش مرتیب باشه او زمان بیخی اگر فقط 90 باشه میشه که مثلا 93 باشه یا 91 نه او زمان باز برش میتونه که greater than equal صحیح نه اینجا مثلا greater پرتین علامی greater کجا شد که greater or equal to 90 از 90 تا 100 است صحیح نه اینا ما اینو کپی میکنم پیست میکنم will اینجا برش میگم که will your grade is A نه A plus نیست تا A است اینا ما قسم برش میگم simply else if و اینجا اینا چی میکنم اینجا برش میگم اینا میرم کپی میکنم صحیح یا ضرور نیست من ایسا کو دیلیت کردم ضرور نیست سرکولشن است اینا قربی کنترل سی کنترل وی صحیح نه کپی کردم پیست کردم اینجا میگم اگر 80 بود و ما چی بگم فاین این فاین خوب است نه میتونی که مثلا از 80 بلند یا 80 بود گریدد بی باشه بی بلند صحیح نه بی یا بی پلاس whatever ما اینجا برش میگم 70 اگر 70 بود گریدش سی باشه صحیح و اما قسم اگر 60 بود greater than 60 grade D and after that بعد از D else اگر یکشون نبود نه مثلا یعنی که از 60 پایانه اونجا باید برش باید که I'm sorry you're fail okay for example بنام well good نوشته کنه صحیح نه good و برس fair نوشته کنه خوب است یعنی صحیح نه و اینجا من برش میم که system dot out dot println .com صحیح نه for example clears یا fail you can say سایکو ما اینال رن میکنم فهمیدشتی سایکو ما این رن میکنم رن اینال ما اینجاش میگم که چی for example ما میگم 70 80 90 and 50 and one another we have 79 so total marks and good your grade is C دوباره رن میکنم من دفعه کلش 100 میتونم باید A plus بتنی enter one another صحیح است grade is A plus ما یک نفر ناکام میکنم for example او 60 گرفته دادگیش نامده و اینو مقسم 50 گرفته باز 40 گرفته for example باز نامده so
صحيح سنين 31%. نعم. Clear Asta? So this is the program. طيب كلير شد برا. Let me check the time. Okay, 11 و 10 دقیقه است. چند شروع کردیم؟ خب یک ساعت. از شما چند بجه تا کلاس شروع کردم؟ نمیفهم. ما اجيت صاب گرفتم 19 و 45 بود. حال چند است؟ است؟ کار کردیم. اینجا هم 45. حال 21 ده. خب نمیفهم. منیتس چند میشه؟ ما استاپ میکنم ویدیو را. سعی استاپ کنیم ویدیو را. اگر خواسته باشی ما این پروگرام براتون میل سند کنم. این پروگرام کار کردیم. برای ما روان کنین باش ما ببینیم که اگر کدام چیز خراب نبود واسه یا یوتیوب شیرش کنیم. خب درست است. استاپ. درست است. ما استاپ میکنم. Yes. Well.